بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان خوش آمدید به قسمت سوم درس ما. امروز می‌خواستیم بعضی آپشن‌ها یا برنامه‌های دیگری که در ویندوز وجود داره و شما معرفی کنیم. در قدم اول در روی دسکتاپ ما رایت کلیک نموده در این قسمت ببینیم که یک لیست دیگه ظاهر میشه که هر کدامی وظایف مختلف می داشته باشه. پس در این قسمت آپشن اول به نام ویو می باشه که وظیفه ویو نمایش دادن آیکن هایی که در روی دسکتاپ وجود داره و سایز و اندازه های مختلف به ما نمایش میده. پس وقتی که ما بالای ویو کلیک نماییم پس در این قسمت یک لیست دیگه ظاهر میشه. اینا هم هر کدامش وظایف مختلف داره. در قدم اول یا آپشن اول ویو به نام لارج آیکن می باشه که از نامش پیداست که تمام آیکن هایی که در روی دسکتاپ وجود داره و شکل بزرگ به ما نمایش میده یا نشان میده. پس وقتی که ما بالای لارج آیکن کلیک کنیم پس ببینیم دوستان آیکن روی دسکتاپ به شکل بزرگ به ما نشان داده میشه. پس دوباره رفته در قسمت ویو آپشن دومش به نام میدیم آیکن است که در قسمت میدیم آیکن هم امی آیکن ها را به شکل متوسط و ما نشان میده. وقتی که بالای از کلیک نماییم پس ببینیم که تمام آیکن هایی که در اینجا وجود داره به شکل متوسط به ما نشان میده. پس دوباره بالای ویو کلیک نموده و آپشن سومش به نام اسمال آیکن می باشه که اسمال آیکن هم امی آیکن ها را به شکل بسیار کوچک به ما نمایش میده. پس دوباره بالای از کلیک نماییم پس ببینیم که آیکن ها بسیار به شکل کوچک به ما نمایش داده شده است. پس در قسمت ویو رفته ما میدیم آیکن انتخاب میکنیم چون این استاندارد امو آیکن هاست که با ما یعنی از سایز و اندازه استاندارد آیکن در روی دسکتاپ می باشه. پس دوباره رایت کلیک نموده در قسمت ویو رفته و در این قسمت این آپشن دیگه به نام آتو ارنج آیکن است که وظیفه ازی یعنی اتومات تمام آیکن هایی که در روی دسکتاپ نامنظم است منظم می سازه. وقتی که بالای ازی کلیک نماییم پس ببینیم تمام آیکن هایی که نامنظم و در قسمت دسکتاپ وجود داشت تمامش منظم ساخت اتومات و هر قدری که ما آیکن ها را به هر قسمت دسکتاپ ما انتقال بدیم پس در این قسمت امی آیکن ما جای خود یا موقعیت خود تغییر نمیده. ببینیم دوستا پس دمو موقعیت و جای خود قرار گرفت. پس رایت کلیک نموده در این قسمت آتو ارنج آیکن غیر فعال نماییم چون آپشن دیگه که به نام الاین آیکن تو گرید وجود داره و زمانی که آتو ارنج آیکنز فعال باشه این آپشن ما به طور درست کار نمیکنه. وقتی که غیر فعال کنیم ببینیم دوستا وقتی که ما امی آیکن بالای آیکن دیگه یا نزدیک آیکن دیگه قرار بگیریم پس این امکان داره چون که اون آپشن دیگه به نام الاین آیکن تو گرید فعال نیست. زمانی که این فعال کنیم پس دوباره آیکن ما در موقعیت خود قرار میگیره و هر قدر که ما آیکن خود یا فولدر خود در قسمت نزدیک فولدر دیگه قرار بدیم این امکان پذیر نمی باشه چون اون آپشن در اون قسمت آن می باشه و این کار اجازه نمیده. پس در قسمت ویو رفته آپشن آخریش به نام دسکتاپ آیکن می باشه که وظیفه اساسی از این تمام آیکن هایی که در این دسکتاپ است نشان میده. زمانی که بالای از کلیک کنیم پس ببینیم تمام آیکن هایی که در این دسکتاپ است یعنی دیده نمیشه. پس ما یعنی ورخطا نشیم پس دوباره در قسمت ویو رفته با آپشن شو دسکتاپ آیکن فعال کنیم پس تمام آیکن هایی که در این دسکتاپ قبلا بود پس به ما در این قسمت نمایش میده. و در این قسمت ما تمام یعنی امی آپشن های ویو را مکمل به شما معرفی کردیم. امید که فهمیده باشین. بعد در قسمت دوم و یا گزینه دوم میرایم که به نام سورت است. سورت به معنی تنظیم کردن است که وقتی که بالای سورت ما کلیک کنیم باز هم در یک لیست دیگه نمایش داده میشه. در این قسمت سورت اولین آپشنش به نام نیم وجود داره. قبلا هم گفتم که سورت وظیفهش تنظیم کردن آیکن هاست و سورت بای نیم یعنی تنظیم کردن آیکن ها توسط نام. وقتی که بالای از این کلیک کنیم پس ببینیم تمام آیکن هایی که در این دسکتاپ وجود داره نظر به نام تنظیم میشه. بعد رایت کلیک کرده بالای سورت کلیک نموده و آپشن دومش به نام سایز می باشه یعنی تمام آیکن ها را نظر به سایزش ما میتونیم که تنظیم کنیم. وقتی که بالای از ما کلیک کنیم پس ببینیم آیکن ها نظر به سایزش تنظیم شد.
بعدا باز را کلیک نموده و گزینه سیمش به نام آیتم تایپ است. از این طریق ما میتونیم تمام آیکن هایی که یعنی نظر به تایپش، نظر به نوعیتش، ما میتونیم آیکن ها را تنظیم کنیم. وقتی که بالای ازی کلیک کنیم پس نظر به نوعیتش چی میشه؟ تنظیم میشه. بعدا رایت کلیک نموده سورت و قسمت آخریش به نام دیت مودیفاید می باشه که ما می توانیم تمام آیکن ها را نظر به تاریخی که تنظیم شده، یعنی قبلا نظر به اون تاریخی که در روی دسکتاپ آمده، نظر به اون ما میتونیم آیکن را تنظیم کنیم. پس وقتی که بالای کلیک نموده پس ببینیم تمام آیکن ها نظر به امو تاریخ تنظیم شد. بعدا دوستا رایت کلیک نموده گزینه سیمش به نام ریفرش می باشه. ریفرش به معنای تازه کردن است. زمانی که کامپیوتر ما بعض وقتا هنگ میکنه و یا جام میمونه، پس اگر ما امی گزینه ریفرش کلیک نماییم پس به حالت نرمال خود برمیگرده. ببینید دوستا وقتی که ریفرش بگوییم پس این ویندوز و یا کامپیوتر ما تازه میشه. و دوباره باز رایت کلیک نموده در قسمت دیگهش و یا گزینه چهارمش به نام پیست می باشه. وظیفه پیست تاچ کردن اپلیکیشن ها و یا آیکن ها برای دسکتاپ می باشه. و زمانی که ما کدام اپلیکیشن و یا آیکن بخواهیم که در روی صفحه درج کنیم پس از کلید پیست استفاده میکنیم. پس در این قسمت مثلا رفتم ما اینجا اول کپی میکنیم، بعدا در این قسمت آمده میگیم که پیست کو یا درج صفحه کو. پس در اینجا ببینید دوستا ورد کپی، یعنی در این قسمت ما امی آپشن و یا امی آیکن کپی کردیم و در اینجا درج کردیم. بعدا در گزینه دیگه میریم به نام پیست شارکت می باشه و وظیفه ازی این هم درج کردن است اما فرعی می باشه. مثلا اگر ما بخوایم که امی ورد دوباره بگیریم و یا در قسمت بریم امی اپس ما کپی بگوییم و دوباره در این قسمت پیست شارکت بگوییم. زمانی که ما همی اپلیکیشن و یا همی عکس ما دلیت کنیم از روی صفحه، پس این پیست شارکت و یا دسکتاپ شارکت هم از بین میره و قابل استفاده نمی باشه. پس فرق بین پیست و پیست شارکت همی می باشه که پیست اگر زمانی که همون فولدر اصلی را دلیت کنیم، اگر ما پیست از آپشن پیست استفاده کرده باشیم پس همون آپشن یعنی همون فولدر از بین نمیره. اما زمانی که از پیست شارکت ما استفاده کنیم پس زمانی که همون فولدر اصلی را از بین ببریم پس پیست شارکت هم از بین میره و قابل استفاده نمی باشه. و اندو موو یعنی امو تغییراتی که ما آوردیم دوباره پس اندو پس دوباره پس به ما بیارین و ریدو موو پس یعنی دوباره پس همو تغییراتی که آوردیم پس دوباره از بین ببریم. آپشن دیگهش به نام گرافیک پراپرتیز می باشه. گرافیک پراپرتیز یعنی وقتی که بالای ازی کلیک نماییم تمام امو مسائلی که مربوط گرافیک می باشه و ما به نمایش میده. مثلا اولین آپشنش به نام دیسپلیس، وقتی که بالای ازی ما کلیک کنیم پس نظر به مو گرافیکی که در کامپیوتر ما انداخته شده و اینستال شده، نوعیت و تمام امو ساختاری که وجود داره به ما در اینجا نشان میده. مثلا رزولوشن امو ساختار خود روی دسکتاپ چقدر باشه، دیسپلی چقدر باشه و روتیشن چقدر باشه. پس از این طریق ما امی گرافیک کامپیوتر کنترل کرده میتونیم و یا کالر ستینگ می باشه، با کدام رنگا باشه، برایتنسش چقدر باشه، کانترستش چقدر باشه، گمایش چقدر باشه. پس از این طریق ما میتونیم تمام گرافیک کامپیوتر کنترل کنیم. پس دوباره رفته از این قسمت چونی مربوط گرافیک میشه و شما به طور مختصر براتون یعنی معرفی کردم که فقط از طریق اینمی گرافیک پراپرتیز ما میتونیم همون گرافیک که در کامپیوتر اینستال شده تمام رولا و تمام همون مشخصات که وجود داره از طریق ازی ما کنترل کرده میتونیم. پس دوباره رفته رایت کلیک میکنیم. آپشن دیگه هم برام گرافیک آپشن است که با کدام طریق ما یعنی تمام پراپرتیز و گرافیک دیگه قسمت به ما نشان داده.
که رزولوشنش می باشه، روتیشنش می باشه، پروفایل می باشه، همش در اینجا به ما معرفی کرده. قبلا هم گفتیم مربوط کسایی است که گرافیک کار میکنن، فقط به شما به معلومات دادیم که یعنی آشنا باشین. بعد گزینه دیگه به نام نیو وجود داره. نیو از نامش پیداست به معنی جدید. وقتی که بالای نیو کلیک نموده، پس این قسمت ببینیم که یک لیست دیگه ظاهر میشه و از این طریق ما میتونیم امو اپلیکیشن هایی که در خود کامپیوتر وجود داره از این طریق ما بیاریم. مثلا بگویم نیو فولدر و ما یک فولدر نو یا جدید بسازیم. پس در این قسمت ببینیم که یک فولدر نو و ما به وجود آورد یا ساخت. پس در این قسمت ما گفته میتونیم که از طریق نیو تمام برنامه های نو باز کرده میتونیم. و ما باید بگوییم که در قسمت فولدر هم براتون معلومات بدیم که فولدر به دو نوع می باشه. یکیش سیمپل فولدر می باشه و دیگرش کامپلکس فولدر می باشه که سیمپل فولدرش همی به نام فولدر، یعنی این قسمت اولی وجود داره به نام فولدر می باشه که در این قسمت ما میتونیم یعنی در فولدر از موزیک، ویدیو، پیکچر، همه چیزا در این قسمت ما جایگزین کرده میتونیم. از طریق سیمپل ویدیو ما استفاده میکنیم. و کامپلکس فولدر وظیفهش ای است که یعنی این زیپ فولدر به نام کامپلکس فولدر یاد میگیره. پس به خاطر باز کردن از این اول رایت کلیک میکنیم، این اکسترکت یعنی باز میکنیم. پس وقتی که باز شد، باز دوباره ما همین فولدر ما را یعنی همین کمپرس یا زیپ فایل اول با فولدر سیمپل فولدر تبدیل میکنیم و بعد از آن استفاده میکنیم. این هم معلومات بود که در بخش فولدر به شما ارائه کردم. و شارکت هم دوستا به شکل یعنی همین شارکت با ما یک فولدر جور کنیم. تا اپلیکیشن یک موقعیت برای جور میکنیم، مثلا در قسمت دسکتاپ میگیم و ما یک شارکت جور کو، شارکت دسکتاپ به ما نشان بدیم. پس این قسمت دوستا ببینید که شارکت دسکتاپ اینمی تیره که میبینید اینمی به معنی شارکت است. و قبلا هم گفتم اگر زمانی که فایل اصلی را ما دلیت کنیم پس شارکت هم از بین میره. پس دوباره رایت کلیک نموده. پس فقط اما قدر شما باید بفهمید که وظیفه نیو باز کردن یک اپلیکیشن و یا پروگرام نو از طریق نیو ما یعنی باز کرده میتوانیم. پس این هم از این طریق ما استفاده میکنیم. بعدا رایت کلیک می نماییم و در قسمت گزینه دیگهش به نام دیسپلی سیتینگ است، بالایش کلیک می نماییم و در این قسمت ببینیم دوستان در ساحه یعنی زیادتر مهم است که در این قسمت ببینیم دوستان که بعض آپشن های وجود داره. کمش مربوط دسکتاپ میشه و مربوط دیسپلیش میشه و مربوط رنگ و یعنی دیسپلی و نمایش دادن روی صفحه می باشه. اولا آپشنش به نام دیسپلی است که در این قسمت به ما نشان میده که ما فقط یک دانه مانیتور داریم، یک به معنی که یک دانه مانیتور داریم و ما از یک مانیتور استفاده میکنیم. ایدنتیفای یعنی شما تعیین کنین که آیا در کامپیوترتان یا لپتاپتان یک مانیتور است و یا چندین مانیتور دیگه وجود داره. پس ایدنتیفای که گفتیم به معنی است که ما یک دانه مانیتور داریم فعلا که دیسپلی میکنه تمام برنامه ها را. Change the size of text, apps and other items. ما از این طریق میتونیم که همون تکست ها، متن های، اپلیکیشن ها را از این طریق همون سایزش و جسامتش تغییر بدیم. Orientation قصد ریکامندش که 100 است. فعلا ما با اون سایز هستیم چون در ریکاردینگ هستیم، ما نمیتونیم سایزش را به جای کنیم. و آپشن دیگه برای اورینتیشن هست که در این قسمت ما 4 آپشن دیگه داریم: لندسکیپ، پورتریت، لندسکیپ فلیپت و پورتریت فلیپت می باشه. لندسکیپ به معنی ازی است که به شکل عمودی به ما نشان بدین و همین شکل به ما میگه. و اگر پورتریت بگیم ببینید دوستا وقتی که ما اپلای کنیم به این شکل به ما نمایش میده. و این قسمت دوستا ببینید یکی ایورت است و دیگرش کیپ چینج است. وقتی که اگر بخوایم که ما همین تغییرات نگاه کنیم پس کیپ چینج میگیم و اگر بخوایم که دوباره بگیم پس به حالت که قبلا بودیم بریم پس ریورت انتخاب میکنیم. و بخش دیگهش به لندسکیپ فلیپت یعنی به شکل کست به شکل خوابیده یعنی پرس شدهش باشه. ببینید دوستا به این شکل است
پس رفته میبخشین دوستا باش که نکه به این طریق میریم و همین قسمش هم پورتریت فلپ به می شکل همین صفحه ما را به نمایش میمانه. برایتنس لیول ما میتونیم که صفحه ما را تاریک روشن بسازیم. از این طریق ما میتونیم که صفحه ما را همین رنگش یا روشنیش زیاد و کم کنیم. ببینید دوستا در این قسمت ما صفحه ما را رنگش و روشنیش زیاد و کم کرده میتونیم. ادوانس دیسپلی سیتینگش در این قسمت رفته. ببینیم که این کدام بخش وجود داره، رزولوشنش یعنی امو زاویه امی صفحه چقدر باشه. اگر به این شکل بگیم سیکند دوستا یعنی امی صفحه ما خردتر شد، پس میگیم امو رزولوشنی که خود ویندوز ریکامند کرده امو رزولوشن ما انتخاب میکنیم. کالر کالبریشنز در این قسمت میتونیم که امو رنگ هایی را که مربوط خود دیسپلی ویندوز میشه از این طریق انتخاب کنیم. کلیر تایپ تکست تمام هم تکست هایی که ما یعنی تغییرات آوردیم تمامش از بین رو به شکل اولی باز بردان. ادوانس سایزینگ اف تکست اند ادر آیتمز می باشه. در این قسمت ما قبلا هم گفتیم که ما میتونیم از این طریق سایز تکست و بعض برنامه های دیگر را تغییر بدیم. پس مثلا در این قسمت گفته تایتل بارز منیو مسیج باکس آیکن تول تپس میتونیم از این طریق سایزش را تعیین کنیم که اگر بگیم 9 نباشه 11 12 باشه. پس در این قسمت ما تایتل بار ما بزرگتر میشه یا قسمت عنوان ما بزرگ میشه. پس همون ریکامندش میگیریم که استانداردش 9 بود، 9 را انتخاب میگیریم. پس اپلای گفتم از این بخش ما بریم. خب دوستان آپشن دیگه به نام نوتیفیکیشن ان اکشن وجود داره. در این قسمت بریم ببینیم که امی نوتیفیکیشن هایی که ما میخواهیم که یعنی یک مسیج واره مسیج باکس واره به ما بیاید در این قسمت ما کنترل کرده میتونیم. مثلا نوشته است که قسمت بالایی select which icons appears on the taskbar میگه شما اینجا انتخاب کنین که کدام آپشن ها کدام قبلا هم بخونده بودیم کدام نوتیفیکیشن ها در قسمت تاسکبار به ما نمایش داده شود. پس در این قسمت ما اگر والیوم انتخاب کنیم فعلا آن از به ما نشان داده شده. اگر ما این را آف کنیم پس ببینید دوستا امو آیکن والیوم از اینجا آف شد. پس دوباره رفته ایران آن میکنیم. پس وظیفه از این است که تمام نوتیفیکیشن هایی که در این قسمت تاسکبار وجود داره به ما نمایش میده یا کنترل میکنه. ترن سیستم آیکونز آن اور آف. در این قسمت ما میتونیم هم اون کار پیشتر انجام بدیم. مثلا کلاک است ما اگر ایره آف کنیم پس کلاک از قسمت تاسکبار پس میشه و دوباره ظاهر نمیشه تا از این قسمت دوباره ما آن نکنیم. پس دوباره رفته و در این قسمت هم نوتیفیکیشن های وجود داره که میشو اپس نوتیفیکیشن. ما در این قسمت میتونیم تمام اپس هایی که ما استفاده میکنیم انتخابی نوتیفیکیشن به ما بیاید و آپشن دیگه به نام شو نوتیفیکیشن آن دی لاک اسکرین وقتی که ما صفحه ما بسته کنیم یا قفل کنیم کدام نوتیفیکیشن و کدام برنامه بیاید. شو alarms and reminders and incoming VoIP calls on the lock screen و همچنان میگه امون ریمایندر و الارم سیاره هم به ما اینجا نشان بدی. hide notification while presenting و این به معنای از این است که میگه وقتی که ما در وقت نمایش دادن باشیم یعنی کدام درس تشریح کنیم و یا در وقت پرزنتیشن باشیم نوتیفیکیشن ها باید هاید باشه. و از این طریق ما پس اگر بخوایم آن کنیم پس از این طریق ما آن کرده میتونیم. و این دو آپشن یا هابس وجود داره. ما میتونیم که از این قسمت هم نوتیفیکیشن این دو هابس در این قسمت کنترل کنیم و آن آف کنیم. پس این بخش نوتیفیکیشن اکشن شد. بعدا در قسمت اپس اند فیچر میریم. وظیفه اپس اند فیچر امی میباشه که از طریق از این ما میتونیم تمام برنامه هایی که خود ما اختیاری یا آپشنال انستال کردیم پس دوباره ان انستال کنیم ریموو کنیم ریپیر کنیم. در این قسمت ما میتونیم که دلخواست سرچ کنیم سورت بای سایز میتونیم یعنی نظر قبلا گفتم نظر به سایز نظر به نام نظر به همون تاریخی که انستال شده سورت کرده میتونیم. شو اپس آن آل درایوز یا دیس پی سی تمام همون اپس ها و اپلیکیشن ها را نشان بدین و یا از همون اپلیکیشن هایی که در پی سی همون را بر ما نشان بدین. در برنامه دیگه به نام همون تا تاسکینگ می باشه.
در این قسمت ما یعنی از نامش پیداست که چندین تاسک یا وظیفه را همزمان انجام میده. سنپ در اینجا اپشن دیگه به نام سنپ وجود داره. سنپ به معنی ازی است که اینجا خودش گفته arrange windows automatically by drawing them to the sides or a corner of the screen. وقتی که هی آن باشه تمام امو ویندوز هایی که ما همزمان باز می باشه همش در کنار هم دیگه قرار میگیره. که براتون عملی کار میکنم، آپشن های دیگه را بر شما معرفی میگیرم. When I snap more than one windows automatically adjust the size of the windows. و وقتی که آپشن باز آن باشه همون تمام ویندوز هایی که باز باشه نظر به سایز اجستش میکنه یا منظم میسازیش. When I snap a windows show that I can snap next to it. وقتی که ویندوز در قسمت وقتی که ویندوز ما باز شوه پس میتونیم بالوی همدیگه قرار بگیره و اگه آپشن ها آف باشه پس این کار انجام دادن نمیتونه. پس ببینید دوستا این ویندوز من باز است، این برنامه من باز است، این برنامه من. پس به خاطر از اینکه همین آپشن ها آن است این پالوی همدیگر قرار میگیره و به سایز منظم پالوی همدیگر قرار میگیره. ورچوال دسکتاپس یعنی ورچوال دسکتاپ های فرعی باشه. در قسمت نشان میده only desktop I am using. اگر ما یعنی فرعی دسکتاپ دیگه داشته باشیم پس در این آپشن میگه ما تنها امو دسکتاپ خود استفاده میکنم که همین فعلا استفاده میکنم در حالت جریان است و یا آل دسکتاپ و یا تمام همین دسکتاپ ها را. و آپشن دیگه به نام pressing alt plus tab. وقتی که ما کلید alt و تب فشار بدیم پس ببینیم دوستا alt با تب ما پرس کنیم یا فشار بدیم پس تمام برنامه هایی که باز می باشه پلوی هم دیگه قرار میگیره و با ما نمایش میده. پس دوباره رها کرده پس در قسمت مولتیتاسکینگ میاییم. بعد در قسمت گزینه دیگه به نام تبلت مود است. ولی از کلیک نموده ببینیم آپشن های ازی در قسمت چی است. در این قسمت نشته است make windows more touch friendly when using your device as a tablet. وقتی که ما این آپشن آف است فعلا اگر آن کنیم پس ببینیم دوستا که امی دسکتاپ امی شکل خود تغییر میده و به شکل تبلت ظاهر میشه. دیدین دوستا در این قسمت تمام آیکن هایی که در اینجا وجود داشت تمامش یعنی پنهان شد و این به شکل تبلت و ما تچ و ما دیسپلی شد یا نمایش داده شد. پس دوباره در این قسمت ما آفش میکنیم و when I sign in این قسمت چی ما میده میگه وقتی که ما یعنی کامپیوتر ما را باز کردیم یعنی when I sign in یعنی وقتی که باز شد آپشن اولش remember what I used last یعنی باید بیاد داشته باشه در قسمت آخری من چی استفاده کردم. آپشن دومش به نام go to desktop و یا وقتی که ساین شدیم go to desktop یعنی باید در قسمت دسکتاپ بره و سومش automatically switch to tablet mode. وقتی که این آپشن انتخاب کنی وقتی که ساین شوه پس مستقیم امی کامپیوتر ما در تابلت مود میره و اگر ما این قسمت کار کنیم پس یعنی عملی پس ریکاردینگ ما کمک مشکل پیدا میکنه. پس بهتر است شما تشریح کنم و شما خوبتر فهمیده باشین. و آپشن دیگه برای when the device automatically switch tablet mode on or off. وقتی که زمانی که ما همین تبلت مود آن و آف باشه پس این مسیج ها رو به ما بده always ask me before switching, do not ask me and don't switch, don't ask and always switch. پس این سه آپشن است که به ما میگه که از یعنی از نام مسیجش یا نامش پیدا است که اولش میگه که باید پرسان شد پیش از اینکه ما همین تبلت سویچ کنیم یا روشن کنیم و یا هیچ پرسان نکنه و هیچ سویچ نشه و پرسان کن do not ask پرسان نکنه and always switch اما همیشه وقتی که باز کنیم کامپیوتر در تبلت مود باشه. و آپشن دیگهش به نام apps icons on task bar in tablets مود می باشه. وقتی که این قسمت آپشن ما اگر آن باشه پس امو آیکن هایی که در روی تاسک بار است وقتی که در تبلت مود هم ببریم آیکن ها به ما باید ظاهر شود. این قسمت تبلت مود بود. انشالله چیز فهمیده باشین. در گزینه دیگه میریم به نام بیتری سیور می باشه که از نامش باید است که بیتری سیور یعنی همون بیتری ما را سیو یا محفوظ میکنه بیتری یوز. پس ببینید دوستان این قسمت نشان داده که چون فعلا 100% چارج است پس چارج ما نشان داده که 100% است. بیتری یوز که showing battery use across all apps from the last
یعنی چقدر زمان میتونه که استفاده کنه بیتری 24 آورز 48 آورز 1 ویک. و ببینید دوستا در این قسمت تمام امو آپشن هایی که مربوط به بیتری میشه، یعنی چقدر سیستم استفاده میکنه چارج، چقدر وقت وای فای استفاده باشه، چقدر در بک‌گراند چقدر چارج استفاده میشه، همش در این قسمت گفته. چین بک‌گراند اپ ستینگ در این قسمت رفته هم پرایوسی که مربوط یعنی کدام امی اپسای ما زیادتر چارج استفاده میکنه، پس از این طریق ما میتونیم کنترل کنیم. و پرایوسی سیستمش گفته choose which apps can receive info, send notification and stay up to date even we are not using them, turning background apps or if you can help conserve power. و در این قسمت تمام اپلیکیشن هایی که زیادتر چارج استفاده میشه از این طریق ما کنترل کنه میتونیم که کدام اپلیکیشن یعنی نوتیفیکیشنی که میاد ما آن باریم و کدام نوتیفیکیشنی که زیاد چارج میخوره آف کنیم. پس از این طریق ما کنترل کرده میتونیم. change battery saver setting دی قسمت رفته. پس ببینید دوستا که turn battery saver on network if my battery falls below. پس این قسمت فیصدی همون چارج نشان میده که یعنی در قدر بطری ما باقی میمانه. و دیگه آپشن های دیگه است که مربوط بطری میشه یا مربوط چارج خود کامپیوتر ما میشه. و این قسمت بطری سیور شد که با شما معرفی کردم که مربوط امی چارج کامپیوتر به ما نشان میده. و گزینه دیگه به نام پاور اند سلیپ است. وقتی بالا از کلیک نموده پس در این قسمت ببینیم که در این آپشن های مختلف وجود داره. آپشن اولش آن بیتری پاور turn off later، یعنی به معنی از این است که ما بعد از چند دقیقه وقتی که کامپیوتر استفاده نکنیم یعنی آن بیتری پاور turn off یعنی بعد از چند دقیقه بعد باید کامپیوتر ما خاموش شود. آپشن دیگه شد plug it in turn after، وقتی که امی کامپیوتر ما در چارج باشه بعد از چند دقیقه بعد باید کامپیوتر ما خاموش شود. و قسمت دیگهش به نام سلیپ است. سلیپ هم قبلا با شما معرفی کردم که سلیپ هم وقتی که کامپیوتر ما کدام کار ضرور داشته باشیم و اینا بخوایم که همون اپلیکیشن ما که باز است پس برای کامپیوتر ما را روشن کنیم از قسمت اول باز بیاید، پس ما آپشن سلیپ انتخاب میکنیم و اینجا هم کنترل میشه که کامپیوتر ما بعد از چقدر وقت بعد باید در سلیپ بره، وقتی که بیتری پاورش آن باشه و وقتی که پلاگین باشه یعنی در برق وصل باشه یا چارج وصل باشه، پس بعد از چند دقیقه بعد باید در سلیپ مود بره که 30 منت بعد یا 30 دقیقه بعد میتونه که در سلیپ مود بره. ادیشنال پاور ستینگ در قسمت رفته ببینیم که آپشن های دیگه وجود داره که اولش برام بالانس می باشه. بالانس به معنی از نامش پیداست که باقی مانده ما میده که وقتی که ما این انتخاب کنیم پس کامپیوتر ما قادر به این است که انرژی زیادتر نگاه کنه و پاور سیور هم میتونه انرژی را یا همون چارج سیو یا محفوظ نگاه کنه، اما پرفورمنس خود کامپیوتر ریدیوس یا کم میشه. و در این قسمت چیج پلان ستینگ میریم و در این قسمت ببینیم که بعض آپشن های دیگه وجود داره که اولش ترن آف دیسپلی، یعنی وقتی که ما استفاده کنیم کامپیوتر ما بعد از چقدر بعد ترن آف شود یا خاموش شود. اگر در آن بیتری یعنی در برق نباشه 5 منت یا 5 دقیقه بعد باید کل شود و اگر در برق باشه باید این وقت بعد باید هیچی شود ترن آف شود که قبلا یارا براتون تشریح کردم دیگه، یعنی ضرور نیست که بازم براتون تکرار کنم. و آپشن نوش به نام adjust plan brightness می باشه، یعنی وقتی که چارج یعنی چارج که در کامپیوتر ما باقی مانده و از طریق برایتنس یا امو روشنایی خود کامپیوتر به ما adjust یا تعیین کرده که قسمت زیاد کم کرده میتونی و اگر روشن باشه یعنی در برق وصل باشه برایتنسش باید یا روشنیش چقدر باشه. چینج پاور ستینگ که در قسمت هم کدام بخش ما چقدر چارج استفاده میکنم و بعد چند دقیقه بعد باید خاموش شود. هارد دیسک است، اینترنت است، دسکتاپ، بک‌گراند است. از این طریق ما میتونیم که کنترل کنیم.
پس دوباره از برآمده آپشن دیگهش برام ریستور دیفالت ستینگ فور دیس پلان، یعنی هر تغییراتی که آوردیم دوباره اگر بخوایم به حالت اولی بگردانیم پس همین آپشن ریستور دیفالت ستینگ انتخاب کرده و تمام هم تغییراتی که آوردیم دوباره خود به شکل اولی در میاره. پس دوباره از این قسمت رفتم و در این قسمت بعض آپشن های دیگر وجود داره. ریکوایر پاسورد آن ویک اپ، یعنی دیگه دوستا اینجا باز هم همون گپ هسته که سلیپ چقدر باشه، وقتی که در چارج باشه چند دقیقه بعد باید یعنی چارج گرفته باشه. این قسمت گفته when I press the power button، زمانی که ما امیر پاور بتن را فشار بدیم باید کامپیوتر ما در سلیپ مود بره، سلیپ مود نره. و در قسمت پاسپورت پروتکشن اور ویک اپ چون ما در ادمنستریتور نیستیم این قسمت آف می باشه. پس اینجا ریکوایر ا پاسورد وقت زمانی که کامپیوتر ما در سلیپ میره و دوباره ما پاور بتن فشار بدیم کامپیوتر ما روشن شود، در اون قسمت باید از پیش ما یک پاسورد پرسان کنه که دوباره با کامپیوتر اکسس پیدا کنیم. و در غیر از اگر این آپشن فعال باشه به معنی است که اگر ما در سلیپ مود رفتیم پس دوباره وقتی که پاور بتن فشار دادیم پس ضرورت نباشه که ما پاسورد باید تایپ کنیم و با کامپیوتر اکسس پیدا کنیم. پس در این قسمت رفته choose what the power option does. باز هم دوستا همین قسمت تکراری هست که قبلا براتون تکرار کردم. choose what closing the light does. لایت امو قسمتی که ما بخوایم که چارج کنترل کنیم. when I close the light یعنی هم کامپیوتر مستقیم خاموش کنیم، پس از این طریق ما کنترل کرده میدونیم. یعنی وقتی که کامپیوتر مستقیم یعنی لپتاپ بسته کنیم باید در سلیپ مود بره و بعد از چند مدت باید روشن شود. کریت پاور پلان یعنی ما خود ما میتونیم کاستوم یک پاور پلان خود ما تعیین کنیم که بعد از یک نام بدیم، یعنی بعد از چقدر وقت کدام اپلیکیشن ما بعد از چند دقیقه روشن شود و باید کدام بتن انتخاب کنیم، شات داون باشه، سلیپ باشه و خود امی پاور بتن ما بالانس باشه، پاور سیور باشه، چی باید باشه. پس اگر نکست بگویم پس ببینید دوستا همون چیزایی که ما براتون گفتم همون قسمت بر ما نشمیده کریت گفتیم، پس با ما یک پاور سیور دیگه در این قسمت ظاهر شد. choose when to turn off the display. بازم دوستا هم گپ سابقه تکراری است. از دوباره از این قسمت برآمده change when the computer sleeps، یعنی وقتی که ما کامپیوتر را در حالت سلیپ قرار میدیم باید از چند دقیقه باشه، اگر در چارج باشه و یا در چارج نباشه از این قسمت ما کنترل میکنیم. پس دوستا این هم قسمت پاور اند سلیپ شد. از این قسمت برآمده آپشن دیگه میدیم به نام استوریج میباشه که استوریج وظیفهش یعنی حافظه خود کامپیوتر نشان میده که چقدر حافظه داره، چقدر میموری داره، چقدر میموری کامپیوتر استفاده شده. پس از این طریق ما میتونیم که استوریج کامپیوتر خود خوبتر ببینیم. قسمت دیگه گزینه دیگه از به نام آفلاین مپس می باشه که در این قسمت ما میتونیم که تمام مپس ها و نقشه هایی که آفلاین به ما نشان میده از این طریق آفلاین همون نقشه هایی که در خود ویندوز وجود داره از این طریق ما دیده میتونیم. آپشن دیگه به نام دیفالت اپس می باشه که توسط دیفالت اپس ما میتونیم همون برنامه را به شکل استاندارد قرار بدیم. و طور مثال اگر ما در قسمت چوز دیفالت خواهی کلندر است، در قسمت ایمیل اگر ما بریم که انتخاب کنیم بگویم دیفالت، زمانی که ما همین ایمیل باز کنیم باید توسط کدام بخش یا برنامه باز شود، توسط اوتلوک باشه، توسط جیمیل باشه. پس اگر از این طریق ما دیفالت انتخاب کنیم هر برنامه را به شکل دیفالت یا استاندارد امو اپس ما توسط امو براوزر یا توسط امو اپس باز میشه هر زمانی که ما باز کنیم. بعدا قسمت آخری about می باشه که تمام اینتردکشن و معلوماتی که درباره خود دسکتاپ می باشه، پی سی می باشه، یعنی پی سی می باشه، نامش چی است، کدام ویندوز است، از این طریق ما معلومات پیدا کرده میتونیم. دوستای بخش دیسپلی ستینگ بود که انشالله چیزی فهمیده باشین. پس
در این قسمت باز هم رایت کلیک نموده ببینیم که کدام آپشن دیگه مونده. آپشن آخری به نام پرسونالیزیشن مونده که در این قسمت بالای از ما کلیک نموده ببینیم که کدام برنامه ها در این قسمت وجود دارد. اولین آپشنی که در اینجا وجود داره به نام بک‌گراند است. بک‌گراند ما قبلا هم براتون معرفی کردم، اما تصویری که در عقب دسکتاپ وجود داره به نام بک‌گراند یاد میکنه که از این طریق ما میتونیم تصویر تبدیل کنیم و سایزش به کدام شکل باشه. مثلا دوستان ما پیکچر یک تصویر انتخاب میکنیم که میگیم سلاید کالر باشه، یعنی به شکل رنگ باشه، سلاید شو باشه. از این طریق ما تصویر انتخاب کرده میتونیم. مثلا سلاید کالر میگیریم به کدام شکل باشه میمینی شکل انتخاب کو و در این قسمت رفته ببینیم دوستا. پس بک‌گراند ما به این شکل و به این رنگ ظاهر شد. پس در این قسمت پرسونالیزیشن میریم. سلاید کالر اگر میگه به شکل سلاید شو باشه ببینید دوستا، میگه در این قسمت یک تصویر انتخاب کنین. متاسفانه فعلا کدام تصویر خاص وجود نداره. پس اگر ما کدام تصویر انتخاب کنیم به شکل سلاید شو در اینجا و ما در عقب خود کامپیوتر و ما نمایش گذاشته میشه به شکل بک‌گراند. پس در این قسمت در پیکچر رفته و ما پیکچر انتخاب میکنیم. پس ببینیم دوستا اون پیکچر که ما انتخاب کردیم در قسمت عقب کامپیوتر به ما نمایش داده میشه. چو سفید یعنی انتخاب کنید که تصویر ما به کدام شکل باشه. فیل یعنی به شکل مکمل همون تصویر قرار بگیره. فیت ببینیم دوستا به این شکل می باشه. قسمت یعنی به شکل فیت می باشه، تصویر خامده اما میبخشید دوست. پس در این قسمت دوستا ببینیم که تصویر به شکل فت آمده، یعنی دو طرف خود بک‌گراند رنگ دیگه ظاهر شده. پس در قسمت پرسونالیزیشن میریم، فت استریچ انتخاب میکنیم. ببینیم دوستا به شکل قسم تو زخیم تصویر ما یا فشرده به شکل فشرده تصویر ما نمایش داده شده. و یا آپشن اگر انتخاب کنیم این دوستا به این شکل میاد. آپشن دیگه در سنتر یعنی در مرکز قرار بگیره به این شکل. سپن به این شکل، یعنی هر کدامش به تصویر ما را به هر قسم نوعیت فت میکنه در روی بک‌گراند کامپیوتر ما. پس ایره ما میریم فیلم میگیریم خوبتر است، یعنی به شکل مکمل تصویر ما باید قرار بگیره. و گزینه دیگه از این به نام کالرز است. کالرز یعنی رنگ های خود کامپیوتر را تنظیم میکنه. مثلا گفته choose a color automatically pick a same color from the background. اگر ایران کنین قبلا براتون گفتم که بک‌گراند ما با کدام شکل باشه. مثلا show color and start taskbar and action setter اگر ایران کنین. پس ببینین دوستا یک رنگ در قسمت تاسکبار ظاهر شد. در قسمت استارت منیو هم ببینین دوستا به شکل نصوری گونه ما ظاهر شد. تاسکبار اسکرین ما استارت منیو ما اکشن سرتر همه به این شکل ظاهر میشه. میک استارت تاسکبار و اکشن سرتر ترانسپرنت. و زمانی که این ما آف کنیم دوستا ببینید رنگش روشن‌تر میشه، اما زمانی که این ما آن کنیم پس یعنی دستوری خیرتر قسمت تاسکبار و استارت منیو ما میشه. و آپشن دیگه به نام آی کانترکت ستینگ میشه، بالای از کلیک نموده. پس ببینید دوستا هیچ تغییرات میاره. وقتی که آی کانترکت انتخاب کنیم میگیم اینی شکل انتخاب کنیم و در این قسمت اینی رنگ باشه. وقتی که ما اپلای بگوییم یک نام میتیم سیو میگیم. ببینیم دوستا پس به این شکل و ما دسکتاپ ما ظاهر میشه. پس دوباره نن انتخاب میکنیم، میگیم هیچ کدام اپشن و یا رول دی تطبیق نشه. امید که دوستا فهمیده باشین این قسمت. پس در قسمت پرسونالایز میریم و آپشن در کالرز رفته.
در این قسمت درس ما تمام شد و در گزینه دیگه به نام لاک اسکرین میریم. بالا از کلیک نموده تا زمانی که میگه کامپیوتر ما لاک شوه و یا قلب شوه، پس در قسمت بک‌گراند لاک اسکرین کدام تصویر باشه. پس وقتی که امی کامپیوتر ما لاک و یا قفل شوه، پس تصویری که در اینجا یعنی باید ظاهر شوه، از این قسمت ما تغییر تبدیل کرده میتونیم که هم به شکل سلاید شو میشه و هم تصویر تنهایی انتخاب کرده میتونیم. ما حالا نمیتونم که براتون قفل کنم چون ریکاردینگ ما را از دست میدیم. پس شما عملی کار کنین، انشاءالله که نتیجه مثبت میگیریم. change your pictures و یا براوز میکنیم از هر قسمتی که ما کدام تصویر داشته باشیم. پس در لاک اسکرین مانده میتونیم. choose an apps to show detailed status. از این طریق ما میتونیم همون اپلیکیشن هایی که به شکل دیتیلز یا به شکل جزئیات زیادتر باشه از این طریق انتخاب کرده میتونیم. choose apps to show quick status. در این قسمت ببینید دوستا الارم باشه، کلندر باشه، استور باشه. پس در این قسمت ما در کویک استاتس خود استفاده میتونیم از اپسی که خواسته باشیم. اسکرین تایم اوت ستینگ. این قسمت کلیک نموده. در این قسمت ببینید دوستا همو برنامه و یا همو اپشن هایی که در پاور سلیپ براتون معرفی کردم در این قسمت پس ظاهر میشه. نشته از آن بطری پاور ترن آفتر، یعنی همی وقتی که پاور بتن ما روشن باشه بعد از چند دقیقه بعد خود کامپیوتر ما دوباره خاموشه. پس این مربوط به پاور آپشن است که همیشه شما دانه معرفی کردم که انشاءالله معرفت دارین دیگه، خودتان عملی کار کنین و خوبتر بفهمین. پس در قسمت پرسونالایز رفته قسمت لاک اسکرین یعنی ختم شد. بعد در قسمت دیگه به نام دمس میریم. حالا از این کلیک نموده دمس سنتر میریم و در این قسمت ببینیم دوستا ما میتونیم که تمام برنامه هایی که یعنی بک‌گراند از این طریق ما هم یک تغییرات داده میتونیم. ببینیم به این شکل است، به این شکل است، به شکل ویندوز پس دوباره بیاریمش. از این طریق هم ما تصویر ما تغییر داده میتونیم. پس این کلوز کرده دوباره در قسمت رفته ادوانس ساوند ستینگ، دسکتاپ آیکن ستینگ. در قسمت ادوانس ساوند ستینگ میریم. از این طریق دوستان ما میتونیم که ساوند یا صدا را کنترل کنیم که انشاءالله در بخش کنترل پنل اما این بخش ها است و ما همشه به طور جزئیات به شکل مکمل به شما معرفی میگیریم. اینجا فقط اما قدر براتون بگوییم که مربوط ساوند است و ساوند یا صدا را از این طریق ما کنترل کرده میتونیم. و دسکتاپ آیکن ستینگ است بخش دیگهش که در این قسمت دوستا ما بعضی برنامه‌هایی داریم که دیفالت در خود کامپیوتر وجود داره که از قبیل اسپیسیز، نتورک، ریسایکل بن اینا وجود داره. پس ببینیم دوستا در وقتی که ما در قسمت دسکتاپ ما بریم ببینیم دسپیسی در این قسمت وجود نداره. پس اگر بخوایم که دسپیسی را ما در قسمت دسکتاپ ظاهر کنیم یا بیاریم، پس از این طریق دسکتاپ آیکن ستینگ رفته و دسپیسی را انتخاب میکنیم یا کامپیوتر تک مارک کرده در این قسمت میریم. پس ببینید دوستا دسپیسی در روی دسکتاپ به ما ظاهر شد. همین قسم دیفالت پروگرام هایی که در قسمت دسکتاپ وجود داره آیکن هر کدامش انتخاب کنیم پس در قسمت روی دسکتاپ ویندوز ظاهر میشه. چینج آیکن در این قسمت امو آیکن هایی یا شکل هایی که به هر برنامه داده شده از این طریق ما میتونیم تبدیل کنیم. در این قسمت میریم میگیم اینه به این شکل دسپیسی به این شکل یا آیکنش به این شکل به ما تبدیل شد. و اگر بخوایم که پس دوباره امو تغییراتی که وجود داشت دوباره پس به ما یعنی قبلا امو آیکن که وجود داشت پس دوباره آورده شد پس ریستور دیفالت بگوییم پس امو آیکنی که به شکل کامپیوتر است به ما در این قسمت ظاهر میشه. allow دمس تو چین دسکتاپ آیکن. اگر این قسمت فعال باشه پس ما میتونیم که دمس و یا اشکالی که تغییرات در دسکتاپ آیکن میاره اجازه میده و در غیر از او اگر غیر فعال باشه اجازه به ما نمیده. قسمت اوکی کرده و در قسمت استارت میریم. در قسمت استارت یا گزینه دیگه به نام استارت وجود داره که در اینجا هم بعضی گزینه هاست که براتون معرفی میکنم. اول شو موست یوزد اپس می باشه. در این قسمت دوستا ببینین
most used به این قسمت اینی برنامه هایی که زیادتر استفاده شده به ما نشان داده شده و اگر ما این را آف کنیم پس ببینین امو برنامه هایی که most used اینجا نشان داده شده و فعلا به ما نشان داده نمیشه. پس این را آن میکنیم. show recently added apps می باشه. ببینین دوستا recently apps به ما در این قسمت نشان داده شده. وقتی که ما بالای ازی کلیک کنیم آف بگویم پس امو recently apps ما که فعلا ما کدام برنامه را باز نکرده بودیم و ما نشان نداده شد، پس در اون قسمت استارت منیو هم به ما نشان نداده شده. اما اگر ما هم زمان چند برنامه دیگر را باز کنیم پس این قسمت به ما هم recently apps نشان میده. آن بگویم باش به خاطر که ما کدام برنامه را باز نکردیم از خاطر به ما recently نشان داده نشده. و همچنان آپشن دیگه به نام use start full screen، وقتی که ما این آن باشه میتونیم استارت منیو به شکل فول اسکرین به ما نشان بده و ظاهر کنه. پس دوباره این قسمت رفته آف میکنیم و در قسمت show recently open item جمسل on start on taskbar می باشه. وقتی زمانی که باز باشه سیکنین دوستا در قسمت این جمپ لیست است یا قسمت listen لیست است، پس به ما در این قسمت نشان داده میشه و اگر در صورت که غیر فعال باشه پس به ما نشان داده نمیشه. choose which folders appears on start. در قسمت ما انتخاب کرده میتونیم که کدام اپس یا برنامه در استارت منیو به ما باید ظاهر شود. مثلا داکیومنت است، میگم داکیومنت به ما ظاهر کو. پس این قسمت ببینیم دوستا داکیومنت کدام قسمت آمده اینه دوستا این قسمت به ما ظاهر شده. پس از این طریق ما میتونیم تمام برنامه هایی که در استارت منیو بخوایم که اضافه کنیم و یا ظاهر شود از این طریق آن آف ما میتونیم که برنامه ما را کنترل کنیم. یعنی آن که بگوییم تا قسمت استارت منیو به ما ظاهر میشه و اگر آف بگوییم پس برنامه ما در قسمت استارت منیو ظاهر نمیشه. انشاءالله که دوستا از این قسمت درس ما چیزا مخته باشین.